سلام دوستان، به قسمت 14 از پادکست فارسی خوش اومدین. سلام دوستان، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز اومدیم با یه ضربان مسئله دیگه. ضربان مسئله امروز هست مرغش یک پا دارد، که توی عامیانه و فارسی گفتاری میگیم مرغش یه پا داره. مرغش یه پا داره. خب ابی، معنی ضرب المثل چیه؟ یعنی لجباز. خب بریم با هم دیگه داستانی که این ضرب المثل از اونجا شکل گرفته رو بخونیم. قبل از اینکه داستان رو بخونیم میدونید که توی متن کلمات قدیمی و سختی ممکنه باشه که براتون حین خوندن معنی میکنه. برای همین وقتی بین داستان فاصله میفته و بریده میشه به این علته. خب ابی جان لطفاً برامون بخون داستان مرغش یک پا دارد. فرمانروای جدیدی به شهر ملا نصرالدین آمده بود و هر یک از بزرگان شهر مجبور بودند طبق آداب و رسوم آن زمان به دیدن حاکم بروند و برایش پیشکشی ببرند. پیشکشی یعنی هدیه، یعنی کادو. ملا نصرالدین این کارها را دوست نداشت، اما هرچه بود او هم یکی از بزرگان شهر به حساب می آمد و باید به دیدن حاکم جدید می رفت، یعنی جزء یکی از بزرگان شهر بود. ملا نصرالدین به همسرش گفت یکی از مرغ‌های خانه را بگیر و بپز تا برای حاکم ببرم. همسرش مرغی را خوب پخت و در سینی بزرگی گذاشت. دور و بر آن را با سبزی و چیزهای دیگر تزیین کرد و بعد پارچه تمیزی روی آن کشید و به دست ملا نصرالدین داد. بوی مرغ دهان ملا نصرالدین را آب انداخت و او با خودش گفت کاش حاکم جدیدی نداشتیم که مجبور باشم این غذای خوشبو و خوشمزه را برای او ببرم. اگر این طور نبود الان با همسرم می نشستیم و یک شکم سیر غذا می خوردیم. یک شکم سیر خوردن هم به معنای اینه که غذای زیادی خوردن یا خیلی زیاد از اون چیزی که دوست داریم خوردن. اما چاره‌ای نبود. ملا نصرالدین سینی غذا را روی دست گرفت و به راه افتاد. در راه 2-3 بار پارچه روی غذا را برداشت و به مرغ پخته نگاهی انداخت. گرسنه بود و مرغ داخل سینی وسوسه اش می کرد. وسوسه یعنی تمایل زیادی به چیزی داشتن، تحریک شدن. فکرهای مختلفی درباره خوردن آن غذا از ذهنش می‌گذشت. خلاصه بوی خوب غذا کار خودش را کرد و ملا نصرالدین دیگر نتوانست قدم از قدم بردارد. پارچه روی غذا را برداشت، یک ران مرغ را کند و به دندان کشید. خب دوستان، کار خودش را کرد به معنای این که اون وسوسه و تحریکه برای انجام اون کار بر اون غلبه کرده و اون کار رو دیگه انجام میده. به دندان کشیدن هم به معنای خوردن یا گاز زدن یه چیز میتونه باشه. لب و دهانش را پاک میکرد و با خود گفت این چه کاری بود من کردم؟ حالا اگر حاکم بپرسد یک لنگ مرغ چه شده، جوابش را چطور بدهم؟ کاش برگردم و فردا با مرغ پخته دیگری به دیدنش بروم. کمی با خود فکر کرد و سرانجام به این نتیجه رسید که همان مرغ را به حاکم هدیه دهد. مقداری از سبزی‌های دور و بر مرغ را روی قسمتی که کنده شده بود ریخت و به راه افتاد.
به خانه حاکم رسید و ورود او را به شهرشان خوش آمد گفت و برایش آرزوی سلامتی کرد. بعد گفت همسرم آشپز خوبی است. از او خواستم برای جناب عالی مرغی بپزد. حاکم از محبت مولا نصرالدین و همسرش تشکر کرد. پارچه را کنار زد و در یک نگاه فهمید که مرغ داخل سینی یک پا دارد. حاکم خندید و گفت حتما همسر شما یک لنگ مرغ را خورده که از خوشمزه بودن غذا مطمئن شود. مولا نصرالدین که نمیدانست چه جواب دهد، ناگهان از پنجره اتاق چشمش به قازهای کنار استخر خانه حاکم افتاد که روی یک پا ایستاده بودند. با اطمینان خنده‌ای کرد و گفت نه قربان، او آشپز خوبی است و به چشیدن غذا نیازی ندارد. حاکم گفت پس چرا مرغی که برای من آورده یک پا دارد؟ مولا نصرالدین خندید و گفت همه مرغ‌های شهر ما یک پا دارند. لطفاً از همین پنجره قازهای خانه خودتان را نگاه کنید. همه روی یک پا ایستاده‌اند. حاکم به قازها نگاه کرد. در همین موقع یکی از کارکنان خانه او با چوب قازها را دنبال کرد تا آنها را به لانه‌شان ببرد. قازها به طرف لانه دویدند. حاکم به مولا نصرالدین گفت می‌بینی آنها 2 پا دارند. مولا نصرالدین گفت اولا اگر با چوب شما را هم دنبال می‌کردند، غیر از 2 پایی که داشتید 2 پا هم قرض می‌کردید و فرار می‌کردید. دوما من این مرغ را زمانی گرفتم که با خیال راحت استراحت می‌کرده و فقط 1 پا داشته است. حاکم که فهمید نمی‌تواند از پس زبان مولا نصرالدین برآید، به کارکنانش گفت این مرغ 1 پا را به داخل خانه ببرید تا با زن و بچه‌هایم بخوریم. از آن به بعد کسی که حرف غیر منطقی و بیهوده‌ای بزند و با لجبازی روی حرف خودش پافشاری کند میگویند مرغش 1 پا دارد. مرسی ابی، داستان جالبی بود. یه دیالوگی من و ابی با همدیگه انجام میدیم. تصور کنید که یک خواهر و برادر دارن تلفنی با هم صحبت میکنن. پدر بزرگ هر 2 پاشو توی کفش کرده که با این وضعیت بیماریش به مسافرت بره برای دیدن رفیق قدیمیش. مگه دکتر بهش نگفته که برای مدت طولانی نباید تو ماشین بشینه؟ چرا؟ ولی هر چی تلاش کردیم هیچ کس نتونست نظرشو در این مورد عوض بکنه. اونو که میشناسی، مرغش 1 پا داره. دیدین دوستان، حتی میتونید این رو به عنوان یک صفت هم به کار ببرید. وقتی میخواید کسی رو توصیف کنید که لجبازه، به حرف کسی گوش نمیده، هم میتونید همینطوری از این ضرب المثل استفاده کنید. مثل همین جمله با بزرگو که میشناسی، مرغش 1 پا داره. یعنی با بزرگو که میشناسی، لجبازه، کار خودشو میکنه. کار خودشو میکنه هم یه اصطلاحی بود که توی این داستان داشتیم و به نظر من نیاز به توضیح داره، مگه نه ابی؟ بله. یعنی چی کار خودشو میکنه؟ یعنی کاری که دوست داره یا توی نظرش هست اون رو انجام میده، فارغ از این که درسته یا اشتباهه. خب دوستان، مرسی که به پادکست ما گوش دادین. برای حمایت از من و کانال Learn Persian with Asal میتونید کانال رو سابسکرایب کنید و اگر از این ویدیوها لذت میبرید لطفا اون رو لایکش کنید. میدونید که پیتریون من هم هست، لینکش توی توضیحات. برای حمایت بیشتر میتونید به اون سر بزنید و به پیتریون من بپیوندید. اگر دوست دارید داستان ضرب المثل دیگه ای رو هم بشنوید یا معنیش رو بدونید، حتما توی کامنت ها برامون بنویسید. در اسرع وقت پادکستمون رو هم براتون ضبط میکنیم.
خب بچه ها بوس به کلاتون، دوستتون دارم، مثل من اصله. مرسی که ویدیومو دیدین. خدافظ.